درآمدت چقدره؟ میخوای بدونی؟ یعنی میخوای ازم پنهون کنی؟ نه بابا، چی رو ازت مخفی کنم؟ هم خونم هم پولم و فدات میکنم عزیزم. حالا میشه 15-20 لک ماهیانه؟ آروم بگو وگرنه مأمور مالیات میشنوه. چرا بوتیک بسته است؟ شاید حمید زودتر تعطیل کرده. نه حمید که تعطیل نمیکنه. یه لحظه الان میام. سلام علیکم حاج آقا. و علیکم السلام. آقای نور محمد، فکر کردم دیگه شما رو نمیبینم. بگین که چی شد یه دفعه مغازه رو خالی کردین؟ خالی کردم چیه؟ مگه خبر ندارین؟ آقا پسرتون میگفت دارین همتون به کلیفتون میرین. کلیفتون؟ حالا بگین ببینم چای میخورین یا شربت؟ نه من که الان خیلی سردم شده حاج آقا، ممنونم. فکر کنم چای بهتر باشه. پسر 2 تا چای بردار. نه چای لازم نیست. چای لازم نیست. اینو بگین که بوتیک چند وقت بسته است؟ چی؟ دارین از من میپرسین؟ خودتون نمیدونین؟ یه لحظه صبر کنید. دستگاه مشترک مورد نظر خاموش میباشد. لطفاً بعداً تماس بگیرید. برای چی گوشی حمید خاموشه؟ آقا پسرتون باهاتون در ارتباط نیست؟ نه اصلا اینطوری نیست. در ارتباطیم، یعنی بعداً بهم زنگ میزنه. ممنونم که خبر خالی شدن مغازه رو بهم دادین. لطفاً اگه میشه بهم بگین که چطوری این مغازه رو خالی کردن. آخه از مغازه شما 2 برابر بزرگتره. چند روز طول میکشه؟ چند روز که طول کشید آقا. 2 روز و 3 شب. آقا پسرت فکر کنم 4-5 تا کامیون آورده بود. هر کدوم از جنسا رو توشون تقسیم میکرد. دیروزم از آقا پسرت پرسیدم که آقا جانت کجاست؟ گفتش که ایشون ازدواج دوم کرده. الانم رفته ماحصل. حالا بگید ببینم، خانمی که تو ماشین نشستن ایشون زن اولتونن یا دوم؟ خدا حافظ حاج آقا. به حاج آقا نشون بده. اینو ببینین. این امضا مال شماست دیگه حاج آقا، درسته؟ 1 کرور و 10 لک. قسمت 9 رو ببینین، امضای شماست. امضا که مال منه. یعنی که من دقیقاً مثل امضای من زده شده. ولی من دارم بهتون میگم که اصلا چک 1 کرور و 10 لکی تو عمرم برای کسی نکشیدم. برای حاج آقا یکم آب بیار. لازم نکرده آب بیارین. برای چی آب بخورم؟ خونم به جوش اومده. بعد شما میگی آب بخور؟ حاج آقا برای همین میگم که آب بخورین. این کارت ملی رو هم ببینید. این کارت ملی کیه؟ مال پسرتونه. خب این الان یعنی چی؟ یعنی این که این پول پسرتون برداشت کرده. اگه مطمئنین که این چک شما نکشیدین، پس قطعا این چک پسرتون امضا کرده. شما چطور میتونین با یه امضای جعلی همچین مبلغی رو برداشت کنین و بهش بدین؟ پول من الان به باد رفته. حرفتون درسته. حرفم درسته؟ حاج آقا منظورم اینه که اگه شما بخواین میشه همه ی پولو برگردوند. خب برای چی حرف میزنی؟ پولمو الان برگردون. خیلی خب، پس شما علیهمون شکایت کنید، ما هم علیه پسرتون شکایت میکنیم. این تنها راهیه که داریم. این چه راهیه؟ خدایا بهم صبر بده. بشرا به خاک سیاه کشیده شدم عزیزم. همه چی ما از دست دادم. تو بانک فقط 3000 روپیه دارم و تو جیبم 6000 روپیه. باشه بیا آب بخور. ای بابا، هر جا میرم بهم آب میدن. تو بانک چی شده؟
دارم بهت میگم دیگه تو بانک هیچ پولی ندارم. تو چی داری میگی؟ وقتی پولی از بانک در نیاوردی چجوری پولات برداشت شده؟ بانک جیب کت نیست. همین دیگه. حمید امضامو جعل کرده. 1 کرور و 90 لک از حسابم کشیده بیرون و فرار کرده. کجا رفته؟ برو بگیرش. کجا بگیرمش؟ گوشیشو خاموش کرده. خب عقل کل رفته پیش مادرش. نه اینطوری نیست. اصلا اینطوری نیست. اونم چی بچه ای نیست. اتفاق به این بزرگی افتاده بعد میگی اینطوری نیست؟ نمیفهمم دیگه نمیفهمم. بشرا همینو اصلا نمیفهمم. پسر من حمید من چطور میتونه با هم چی کاری بکنه؟ چطور میتونه قبول کنه باباش بیفته گوشه خیابون؟ آخه اون داری کجا میری؟ مگه نمیگی حتما پیش مامانشه؟ دارم میرم ببینم میتونم اون خبیثو از اونجا بکشمش بیرون یا نه. الو مامان منم حمید. آها حمید عزیزم چطوری؟ کجایی؟ مامان اومدم دبی مامان. چرا دبی؟ چطوری رفتی اونجا؟ برای چی؟ مامان از خجالتم اومدم اینجا. اون روز که با عصبانیت چک زدین تو صورتم فهمیدم که چقدر خودخواهم. اونجا روم نمیشد، برای همین اومدم اینجا. بوتیک بابا رو هم فروختم، پولاشو از بانک بیرون کشیدم. الان 1 قرونم تو جیبش نیست. ای دیوونه چرا این کارو کردی؟ با خودم گفتم بابا همه عمر شماها رو اذیت کرده، الان من اذیتش میکنم. پول که نباشه مرد به فکر پول در آوردن میفته. عشق یادش میره. اگرم بابا به عشقش پایبنده بهش بگین عشق اصلا نیازی به پول نداره. ای خدا. فقط 60-70 هزار تاشو خرج کردم، بقیهشو گذاشتم تو بانک. فکر کنید امانت شما پیش منه. منم از فردا میرم سر کار، هرچی در بیارم براتون میفرستم. شاید اینطوری منو بخشیدی. خداحافظ. حمید عزیزم ببین چی میگم. حمید الو.